نو زندگی نو درامه رادیویی بی بی سی وی پلوشه خورک ناق خدا بزم ساختی و چای آوردی بیا زو هم گرمیزی یک گلاس که هم آوردی بس بود از او که در چای خوب است زلگی و مندگی آدم گم میکنه نشنیدی که میگن گرمی را گرمی میورداره باز تو از این قرارهای دور آمدی خواهم خواه تشنه و زلستی بخو که دمت راز شوه گپت خوب جای است براستی هم که چای خوب است زلگی آدم هم میکشه خو ما از بوده خودت گفتم که باز آمد شدی دم کردن چای ایت آمد نداره این بیگی نوشک جانت باش که قابش نیرم برد بانم خیر ببینی الله خورک این سر و رویت بچی حال و روز است یک زرگک مویای تشانک و فقط ریشه جواری واره جهر و بنجر شده وی تو را میگم پلوشه وشت کجاست که یه جواب نمیتی نفهمیدم فاطمه خور مرا چیزی گفتی؟ ها تو را گفتم یک کم وشت از سون جانت بگی چی حال داری؟ ای تو معلوم میشه که بر روزا سر تشانه نکده باشی هی هی خورک من دقیقه غم و فکر رو غرق استم که از خود هیچ خبر نیستم شانه کدن و میای ما خوصون بان میفهمم پلوشه چرت نزن خداوند صبر بتید اگه در جای من می بودی باز از دل من می آمدی کناق و برناق بی کدام گناه ما بین مردم رشخند شدم آل نمیتونم که تا سر نل برم کلگی گپ میزنن ما از دلت می آیم پلوشه جان اگر راست بگویم مردم مرا مزبودی همی شما تانه و تمر خمیتن مگر ما پشت گپ مردم نمی گردم تو هم مثل ما وارد دلت کلان بگی قد جگرخونی نکو که خدای ناکدن و جور نشی به یک شرط جگرخونی نمی کنم که تو مرا کمک کنی چرا نه ما خدا خدمت تستم خورک هرچی که تو بخوایی ما می کنم بگو ما چی کمک کده می تانم یک کرد که تمیده گپ بزن که از قار خود بشینه و پس در خانه و زندگی خود بیایه کل جنجالا حل میشه چرا نی خورک من حتما خانهشان میرم و کتش گپ میزنم مگم خدا کنه که امیده گپ مرا قبول کنه چرا که بسیار لجباز است